به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان. به نام خداوند باران، نقل و تگرگ، نفسهای باد و تپشهای برگ. درود به همه شما بینندگان چنل راز. من فراز هستم و خوش اومدی به یکی دیگه از پیام‌های روزانه حضرت حافظ. امیدوارم که این ویدیو هم برات جذاب و لذت بخش باشه. با این ویدیو قرار از هیاهو و شلوغی‌های زندگی فاصله بگیریم. بهت قول میدم تفسیر و پیام غزل برات تازگی داشته باشه. کافیه که با تمرکز گوش و یکمی هم دل بدی. با هم میریم سراغ پیام امروز. من سکوت میکنم تا تو فرصت داشته باشی که نیت کنی، مرور کنی، تصور کنی، تجسم کنی توی ذهن خودت هر آنچه که اگر پیش بیاد برات خوشاینده. تا تو نیت میکنی من هم آماده میشم برای غزل. خب اگر آماده ای ببینیم امروز کائنات چه پیامی برامون داره. گرچه ما بندگان پادشاهیم، پادشاهان ملک صبحگهیم. گنج در آستین و کیسه تهی، جام گیتی نما و خاک رهیم. هوشیار حضور و مست غرور، بحر توحید و غرق گنهیم. شاهد بخت چون کرشمه کند، ماش آیینه رخ چو مهیم. شاه بیدار بخت را هر شب، ما نگهبان افسر و کلهیم. گو غنیمت شمار صحبت ما، که تو در خواب و ما به دیده گهیم. شاه منصور واقف است که ما، روی همت به هر کجا که نهیم. دشمنان را ز خون کفن سازیم، دوستان را قبای فتح دهیم. رنگ تزویر پیش ما نبود، شیر سرخیم و افعی سیهیم. وام حافظ بگو که باز دهند، کرده اعتراف و ما گوهیم. خب بریم اول یکم قصه این غزل رو بگم، یکم جریان داره، بعد میریم سراغ پیامش برای خودم و خودت. جایی خونده بودم که دکتر همایون فرخ درباره این غزل این عقیده رو داشته که شاه منصور به خاطر کسر بودجه اون مبلغی رو که پرداخت میکرده به درباریا و کسایی که توی دستگاه حکومت بودن نصف کرد مستمری که میگرفتن و موقعی که این اتفاق افتاد اون مستمری بگیرا میرن دست به دامن حافظ میشن که حافظ از شاه منصور بخواد که یه تجدید نظری بکنه و این غزل میگن در راستای اون هدف حافظ بوده که بعد از اون نه تنها مبلغ کسر نشد بلکه اضافه هم شد. به نکاتی اشاره کرده که اگر الان که این توضیح رو دادم یه بار دیگه با هم دیگه مرورش کنیم که البته فرصتش نیست، خودت یه نگاهی بنداز متوجه میشه که منظور از چه قرار بوده. چند تا از بیتاشو اشاره میکنم بهش، خالی از لطف نیست. در همون ابتدای غزل حافظ به این نکته اشاره میکنه که درست ما توی دستگاه حکومت هستیم، سرباز شاه هستیم و بهش خدمت میکنیم، ولی از اونجایی که خودمون توی اوقات سحر با خدای خودمون راز و نیاز میکنیم، ما خودمون پادشاه خودمونیم. درسته اونجا سربازیم ولی ما خودمون هر کدوم یک پادشاه هستیم. و به کنایه به این نکته اشاره میکنه که درسته که کیسه زر معرفتمون، نقدینگیمون توی آستینمون پیش خدای خودمون زیاده، اما کیسه ظاهریمون از سیم و زر خالیه و دستمون خالیه. برای خودمون پادشاهی هستیم. میگه چون که سیممون به خدامون وصله برای خودمون عالی مرتبه ایم، ولی حالا شاید مثلا به ظاهر پیش شاه ما خیلی هم آدمای مهمی جلوه نکنیم. داره به طعنه بهش اینو داره میگه. یکم جلوتر باز حافظ به این نکته اشاره میکنه و داره شاه رو تفهیم میکنه. میگه این
دعاهای شبانه ماست که سبب حفظ تاج و تخت تو میشه. در واقع ما نگهبان و پاسداری هستیم که هر لحظه بیداریم و داریم خدمت میکنیم. درسته تو اون جایگاه نشستی، ولی این به خاطر اینه که ما دلمون میخواد تو اونجا باشی. و در تایید این قضیه با طعنه و کنایه شروع میکنه، ولی دیگه پرواضح بهش یه جورایی انگار داره هشدار میده. بهش میگه که خودت بهتر از هر کسی میدونی که این دار و دسته ما درویشا و خدمتگزارانه که با هر کسی که موافق و همراه باشیم دشمنانشو از بین میبریم و دوستانشو پیروز میکنیم. و این صحبت از یک کارمند ساده و یک مقام سطحی توی دستگاه شاه واقعا بعیده چنین طرز بیان و همچین صراحت کلامی، ولی این نشون دهنده اون عارف و درویش مسلک بودن حافظه که شاید قبلا بهش اشاره کردیم. و حالا با این توضیحاتی که دادم که داره میگه جیبمون خالیه ولی پیش خدای خودمون پادشاه هستیم، این که تا ما نخوایم تو نمیتونی اونجا نشسته باشی، میریم سراغ پیام امروز این غزل که ببینیم چه تلنگری به من و تو میزنه. پیام اینجوری شروع میکنم که لسان و قب به این نکته اشاره داره که میگه با تمام وجود اون فضیلت‌های انسانی، با تمام اون گنج‌های ذاتی که در وجودت داری، ولی ممکنه که امروز از لحاظ امکانات مالی از دارایی بالایی برخوردار نباشی. شاید اون مادیاتی که امروز سبب آسایشت بشه اون حدی نباشه که باید به دست می آوردی. میگه اما اینو بدون که اون خصلت‌های خوب تو، اون فضیلت‌های انسانی تو، اون ضمیر بی آلایش تو بر هر چیز دیگری اولویت داره. میگه سعی کن اونو بیشتر بروزش بدی، نه به خاطر اینکه سرپوشونی کنی روی اون کمکاریایی که شاید به لحاظ مادی داشتی. میگه اون فرصت هست، اون سر جاش هست. و این نکته رو میخواد بگه که میگه اگر امروز خب ممکنه که تو یک جایگاه خوبی نداشته باشی و یک کس دیگه ای رو ببینی توی جایگاه خوب، یک ماشین خوب، شرایط و امکانات عالی رو به دست آورده باشه. میگه اگر تو اونو دیدی و حسرت اونو اگر خوردی، خب میتونی تلاشتو بیشتر کنی و به اون جایگاه برسی، ولی تو یه پله از اون جلوتری. چرا؟ چون با دیدن شرایط اون خب باز هم ترغیب نشدی که بخوای بری دنبال مالندوزی و بیشتر داری به خودت میپردازی و داری خودتو آماده میکنی و داری اون بحث روحانیت خودتو بهش میپردازی و داره بابت این موضوع بهت تبریک میگه. حافظ داره بهت گوشزد میکنه و تذکر میده که میگه اگر تمایل داری در کنار رشد روحانی که داری میکنی و با صبری که داری میخوای یه کمی شرایطو برای خودت مهیاتر بکنی، باید تلاشتو بیشتر بکنی. میگه تو آدمی هستی که وفاداری، صمیمی هستی و از این نقطه نظر ممکنه که مورد سوء استفاده قرار بگیری. پس میگه مراقب باش تا به خاطر حسن رفتارت، به خاطر صداقتت، به خاطر خوب بودنت ازت سوء استفاده نکنن. از جمله دست افرادی میگه هستی که ممکنه ببینی دارن ازت سوء استفاده میکنن، ولی انقدر که خوب هستی حتی رود نمیشه بهش بگی آقا من میدونم داری سر منو کلا میذاری، آقا من میدونم دارم میبینم که تو داری اینجا رو داری منو میپیچونی، ولی من چیزی نمیگم. و میگه که سعی کن توی اطرافیان خودت این افرادو دور کنی، توی کادرت زندگی خودت قرار نگیرن این افرادی که سودجو هستن. نکته دیگه این که میگه این دیگه یک وظیفه است. از یه جایی به بعد تو دیگه محکوم هستی که پیشرفت کنی. از یک نقطه‌ای به بعد دیگه موضوعی نیستش که بخوای بدونی و آگاه باشی. وظیفه داری نسبت به زندگی خودت مسئولانه تر
رفتار کنی و برخورد کنی و سعی کن که دشمنانتو ناامید کنی. دشمنان، حالا همیشه گفتم وقتی توی غزلهای حافظ صحبت از دشمن حسود میشه، دنیا دنیای رقابته، دنیا دنیای جنگه، دنیا دنیای زیستن برای بقاست. خب نه اینکه واقعا من و تو دشمن داشته باشیم یا من و تو توی جایگاه و مقام و مرتبه‌ای باشیم که مورد سوء ظن بخوایم قرار بگیریم، ولی موضوع اینه که برای اینکه بهتر زندگی کنیم باید تلاش کنیم. همین که امروز برای امرار معاش باید یک سری کارهایی رو روزانه انجام بدیم، برای کار خودمون، بیزینس خودمون، اینها میشه جنگیدن. چرا؟ چون باید آخر شب که سرتو میخوای رو بالش بذاری حالت خوب باشه. به هزار روش میشه کسب درآمد کرد، ولی هم حلال باشه، هم جای پیشرفت داشته باشه، هم ارزشش قابل اندازه‌گیری باشه. تمام اینا مسائلیه که میگیم جنگیدنه. برای اینکه امروز نترسی، قدم جلو بذاری و امیدوار باشی، باید یک سبک زندگی جدید رو برای خودت دست و پا کنی و اینکه اگر از کسی طلبکار هستی ازش بخواه که قرضشو بهت بده و پرداخت کنه. و اگر بخوایم یک نتیجه گیری بکنیم از پیام، این که میگه به مال دنیا اعتنایی نداری و اصولاً مقام و ثروت و فناپذیر میدونی. از اینکه دیگران مثلا برای زیاده طلبی خودشون به آب و آتیش میزنن خودشون رو تعجب میکنی، تو دلت اونها رو مسخره میکنی و میگه مرحبا که همچین بینشی داری، ولی میگه تا یه جایی خوبه، تا یه جایی این مناسبه. باید توی زندگیت پیشرفت رو داشته باشی، باید میل به تکامل رو داشته باشی و همه چی باید به مساوی و همه چی باید به تعادل جلو بره. و این بود پیام امروز. مرسی که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی و اینو همیشه گفتم، بازم میگم، وقتی که از ته دلت میخندی، وقتی هر چیزی رو به خودت نمیگیری، سپاسگزار اون چه که هست باشی، اون موقعی که برای شاد بودنت نیاز به بهانه نداری، اون وقتیه که داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه، کردار، سخنان ما دیر یا زود با یه دقت شگفت‌آوری به سمت خودمون برمیگرده. زمانی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره آرزو کنه، هر آرزویی بیدرنگ برآورده میشه. پس همین الان آرزو کن قربون شکلت. پوینده باشی و پایدار.